از ترمیمگاه و یا ورکشاپ اینا مربوط قطعات 01 میشد و در یک تصویر هم دیده میشد از طرف امریکایی ها اینا تقدیرنامه گرفتن به خاطر کشتن ملت و افغان ها. این امریکایی و قطعات 01 و در روی بعض تقدیرنامه دیگه هم دیده میشد در دیوارا که اینا زدن افتخارانه. البته بعد جای تاسف است که اینا از طرف امریکایی های تقدیرنامه گرفتن به خاطر کشتن افغان ها. دوستان عزیز، این اتاق داخل کس ذره تاریک است. دیگه تصویر دادن که معلوم دار است قیلول خانه و فحشاخانه و حتی رقاص خانه هم برش گفته میتونیم. بله، اینجا سامانات موسیقی هم دیده میشه. غالبا اینجا رقاصا میرقصیدن برای اینا و در این قسمت هم بوتلای شراب و بیر و چیزای نشاور دیده میشه در قسمت. وضعیت دیگرگون است واقعیت که بوی بسیار خراب است، نمیتونیم که ما زیاد وقت تر کنیم. خب در این قسمت هم سامانات موسیقی است و در این قسمت هم چوکی و گپا غالبا گفته میتونم شراب ایجاست و اکثر چیزای نشاور است. مثلا این دیده میشه قیلون است و بوتلای بیر و چیزاست که آدم نشا میکنه. چیزای موسیقی و دو قسمت هم که است دانس و گپا و پایکوپی و رقاصا و گپا میشسته. خب به هر صورت وضعیت بسیار خراب است.